من زنا بامرأة متزوجة كان عليه وعليها نصف عذاب هذه الامه. جوانای عزیز، مادرای عزیز، خواهرایی که ندای من میشنوید، در بعضی اخبار آمده است شخصی که خواه مرد و خواه زن، یعنی شخصی که زنا کند با زنی شوهردار، این زن شوهر دارد اما به این راهی فساد مبتلا گشته است. شخصی به زنی شوهردار زنا کند، پروردگار بالای این مرد و این زن نصف عذاب این امت اسلام و روز قیامت بار میکند. فإن الله سبحانه وتعالى يحكم زوجها على الزاني في حسناته. روز قیامت پروردگار شوهر این زن که از این کاری خانوش بیخبر بود، روز قیامت بالای این مرد زانی ده حاکم میگرداند. پروردگار میگه بنده من، این ناکس در خانم تو خیانت کرد، در ناموس تو خیانت کرد، الان همه ثوابهای او در اختیار تو. ثوابهای مرد زناگار او شوهری زن میگیرد و گناههای او را در بالای این گناهاش بار میکنند، اینو در دوزخ سرنگون میپرتایند، به شرطی که این شوهر از رفتار خانمش خبر نداشته باشد. اما اگر شوهر باشد که از رفتار خانمش خبردار است، میداند که زنش به همین راهی فساد رفته ایستاده است، میداند که دخترش به همین راهی فساد رفته ایستاده است. معلوم است امروز بسیار از ما مسلمانان میدانیم که خانم‌هامان یا دخترهامان یا خواهرهامان به این راهی افلاس رفته ایستادند، اما سکوت کرده ایستادیم. شاید این سخن من با بعضی ها سخت رسد، اما این حقیقت است. حضرت چی گفتن؟ اما اذا علم و سکت، اما دانه که خانومش به همین راهی بد رفت ایستاده است و سکوت کند، چیزی نگوید، فقد حرم الله علیه الجنت. خدا برای این شوهر، برای این پدر جنت حرام گردانیده. برای چی؟ برای اینکه وقتی که پروردگار بهشت آفرید با همه زیبگی‌هاش، در پیشگاه طاق جنت نوشت یا جنت انت حرام علی الدیوس. ای جنت تو برای دیوس حرامی. دیوس کیست؟ الذی یقر سوء فی اهلی. شخصی است که میدانه که خاندانش در خواه زنش، خواه دخترش، خواه خواهرش به همین راه افلاس میرود، اما سکوت میکنه، چیزی نمیگوید. یسکت ولا یغا، غیرت ندارد، ناموس ندارد. برای این تو مرد بی ناموس عزیزان من جنت حرام است. وقتی که این مرد زانی یا این زن زانی را در روز قیامت در پیشگاه پروردگار حاضر می آرند، جوانای عزیز خیال نکنید که ما در شهرهای روسیه هستیم کسی از ما خبر ندارد. خیال نکنید که کسی این کاری ما را نمی داند. پروردگار همراه شما هست، ملائکه ها همراه شما هست، اعضاهای بدن شما بالای شما ده شاهد است، زمین در بالای شما شاهد است. روز قیامت روز است که الیوم نختم علی افواههم و تکلمنا ایدیهم و ارجلهم بما كانوا یعملون. خدا زبانها را مهر میزند، اما دستای شما، پاهای شما بالای شما ده شاهدی میتید. شما خیال نکنید که این کردار ما پوشیده میموند. در پیشگاه خدا که محاکمه مرد زناگار و زن زناگار می شود، جنایت او بالاشتی که اثبات شد، پروردگار امر میکرده است ملائکه های معکل به دوزخ خذوه، این گیرید در دست و پای او زولان. این معیشت ایمان خدا از دسته.
آه